خانم آقایان، همیهنان گرامی، بینندگان و شنوندگان ارجمند، به همه شما درود میفرستم. من حسین فرجی هستم و برنامه ایران آزاد رو حضورتون تقدیم میکنم. میبخشید من و همیهنان گرامی، امروز هم یکی از روزهای بسیار گرمه لس آنجلس و من همیشه دوست دارم در برابر دوربین خیلی رسمی بشینم و علتش عقیده من این هست که همیهنان ما از بس که قیافه های ریشو همراه با این پیراهن های آخوندی دیدن، من دوست دارم که کراوات بزنم، لباس مرتب بپوشم تا مردمی که در شرایط بسیار سخت در داخل به خاطر اینکه نشان بدن حکومت روزخانها نتوانسته اون چیزهایی که دوست داره به اونها تحمیل کنه کراوات میزنن، یا زنان میهن ما 32 سال آزگاره با همه توحشی که رژیم نشون میده، با همه ددمنشی که نشون میده، همچنان سعی میکنن اگر شده یک تار موشون بیرون باشه این رژیم رو وادار بکنن به این که شما نمیتونید با زور دگنک، کتک، زندان، شلاق و حتی بی احترامی یه ملتی رو وادار بکنید از شما آدمای عقب افتاده ی اراذل اوباش پیروی بکنید. در هر صورت خواستم توضیح بدم براتون که میبخشید من رو با این قیافه در برابر دوربین نشستم، چون خیلی واقعا گرم امروز. الان هم به اصطلاح کولرها روشنه در اینجا و هم چند تا پنکه اینجاست، اما گرما تو استودیو در برابر این پروژکتورهایی که برای من روشن هست واقعا خیلی مشکل نشستنه در برابر دوربین. همین شما آگاهی پیدا کردید همیهنان گرامی از زلزله سختی که در آذربایجان شرقی اتفاق افتاده و جان همیهنان بسیاری از ما رو گرفته. مردم به آمارهای روزخانها و اراذل اوباش که به عنوان دولت مرد در این رژیم کار میکنن اعتمادی نداره هیچ، برای اینکه میدونن برای این اراذل اوباش جان مردم ما اهمیت نداره، همونطوری که ثروت مردم ایران، مردمی که روی میلیاردها ثروت خوابیدن، برای اونا مهم نیست، چاپیدن اونا مهمه. مردمی که گوشت گران میشه اراذل اوباش و روزخانها به حرکت در میان برای توجیه این که گوشت نخورید، دو تا سه تا آیت الگنده رو پیدا میکنن و اینا در مزار گوشت و گوشت مرغ و اینا صحبت میکنن. یکی از این به اصطلاح نمایندگان رهبر، یعنی رهبر روزخانها در یکی از شهرستانها گفته مرغ همان حیوان پلیدیست که حضرت خضر رو بهش اهمیت نداد و اون نفرین کرد این پرنده رو و بالهاش از بین رفت برای اینکه نمیتونه بپره. شما فکر کنید همیهنان گرامی، این اراذل اوباش و روزخانها برای اینکه حرفای خودشون رو تفهیم بکنن چه روایاتی رو نقل میکنن، چه دروغهایی سرهم میکنن برای اینکه به مردم بگن مرغ نخورید. اون علم الهدا، اون مردک جانی که گفت یه مش بز و بزغاله ریختن تو خیابون‌ها تظاهرات کردن در موقع اعتراض به انتخابات قلابی که همین چرخ ششم درشگر و احمدی نژاد آوردن بیرون، گفت آقا اشکنه بخوری. و آیت الگنده آقای مکارم شیرازی دزد شکر گفت آقا حالا مرغ نخوری میمیری. و مقام معظم رهبری رئیس روزخانه از اونجایی که شب و روز به فکر مردمه و اصلا شبها هم حتی نمیخوابه، به فکر
ناراحتی های مردمه، به فکر این هستش که یک زنی نکنه بی سرپرست سر بذاره زمین و اینا. ایشون تو دعوتی که از دانشجویان محترم بسیجی چاقوکش همین دو روز قبل کرده بود، این بار عدس پلو و لوبیا پلو داد به جای مرغ پلو. اینو روزنامه های ایران نوشتن. بعد دو تا از همون چاقوکش های دانشجو آمدن گفتن ای کاش، به خبرگزاری مهر، ای کاش بقیه رهبران جمهوری اسلامی یاد بگیرن از مقام معظم رهبری که اینقدر خاکی با دانشجویان برخورد کردن و عطوفت و مهربانیشون رو به دانشجویان نشون دادن. یه عکسی به وارتان گفتم اگه امکان داره برای شما پخش بکنه، در دویچه وله، در سایت دویچه وله بود. خیلی از این عکس ها من دیدم. بعد تو رو به خدا نگاه کنید، مقام معظم روزخان اومده رأی بده، این اراذل و اوباش ببینید چجوری قیافه گرفتن در برابر این روزخان. نگاه کنید تو هر. ببینید اینا آبروی هرچ انسان بردن. نگاه کنید قیافه های اینا رو ببینید، دستای که رو سینه، دستای چاکری، نوکری در برابر یه روزخان و قیافی که این مردک گرفته در برابر اینا. نگاه کنید تو رو بخور، آدم شرمش میاد بگه انسانی. همین همین شرمش میاد. دلم میخواد روزی 50 بار این عکس ها رو نشون بدم. همیهنان و عکس هایی که همیهنان ما در همین زلزله اخیر عزیزانشون رو از دست دادن، من به شما قول میدم 100 نفر از مردم آذربایجان شرقی در این دهاتی که زلزله آمده زیر آوار هستند و اینا گفتن تمام شد عملیات. یکیشون گفته 300 تا چادر تقسیم کردیم در میان زلزله زدگان. یه نماینده مجلسشون گفته آقا این چادرها به دست یک عده خائن و جانی رسیده، سر در آورده از جاهای دیگه ولی نیامده در مناطق زلزله زده. تمام دنیا اعلام آمادگی کردند برای کمک به ایران و حتی دولت ترکیه بدون اینکه هماهنگی بکنه با اینا یک اکیپ از مرزها اومدن تو. نماینده دولت گفته ما ضمن سپاسگزاری از اینها بهشون گفتیم برگردیم مملکت خودتون، ما احتیاجی به کمک‌های شما نداریم. دولت مشغول فرماندهی و اجرای فرامین مقام رئیس روزخان هاست و همه مناطق زلزله زده تحت کنترل دولت. نگاه کنید این مردم عادی هستند با بیل و کلنگ رفتن دور همیهنانشون نجات میدن، نه دولتیا. عده زیادی از مردم گفتن ما نه آب داریم نه چادر داریم و اون منطقه منطقه سرسیر حتی در تابستان. عده زیادی نه سگ، خب سگ هم که میدونید که از نظر اینا حرامه. ببینید مردم ماتم از 300 دهی ده و شهرکی که در اونجاست نوشتن بین 50 تا 100% اینا داغون شده، نابود شده این دهاتا. نگاه کنید تو رو بخور چجوری اینا رو نجات میدن. مردم به این جانوران اعتماد ندارن. رئیس جمهورشون هفته دیگه در ایران کنفرانس غیر متعهد هاست، نماینده فرستادن پیش پادشاه عربستان. پادشاه عربستان به طور غیر مستقیم گفته من در این کنفرانس شرکت نمی کنم. و علاوه بر این که این کار نکرده، ملک عبدالله پادشاه عربستان تحت تأثیر عربستان بسیاری از کشورهای منطقه در کنفرانس تهران، کنفرانس غیر متعهدها، شرکت نمی کنن. یعنی عربستان سر کیسه رو می بنده
و قطر و بقیه، چون پول دارن و الان در دنیا پول نقش اول رو بازی میکنه، از مصر گرفته یمن، عربستان سعودی، الجزایر، تونس، همه اینا دارن از خیرات و مبرات پادشاه عربستان سعودی استفاده میکنن، در حالی که این بر قضیه در جمهوری نامسلمان اسلامی جز بمب و خرابکار و نمیدونم تروریست و اینا به منطقه اعزام نمیشه، هرچند که این حکومت‌های دیگه مثل عربستان هم همه همرنگ همینان. عربستان دست کمی از ایران نداره. این وهابیا حالا با این پولایی که به دست آوردن، بسیاری از این گروه‌های طالبان، سلفی‌ها، اخوان المسلمین تون رو، اینا همه دست پرورده عربستانه. ولی عربستان پول داره و با این پول بسیاری از دولت‌های منطقه رو خریده. آقای مرسی، رئیس جمهور منتخب مردم مصر، اصلا زد زیر کلاه ایران، بلند شد رفت عربستان، اولین سفرش رو. الان هم که میبینید حرکات که در مصر انجام میشه، آقای مارشال طنطاوی و دوستانش رو یواش یواش کشتن کنار و اون شرایطی که شورای نظامی درست کردن همه رو از بین بردن و الان طوری شد که این اول یواش یواش این آقای مرسی داره، حالا مرسی ببخشید، داره جاپاشو محکم میکنه، حالا شروع میشه همطور که در جاهای دیگه است. حالا آقای احمدی نژاد یه دعوتی کردن بیان راجع به سوریه صحبت کنیم در عربستان، اصلا هیچ دخلی نوار. همین چند روز پیش اینا یه در دعوت کردن در تهران که بیان راجع به مشکلات سوریه صحبت کنن. تنها صحبت که نشد در کنفرانس تهران مشکل سوریه بود. یه عده زیادی مفخر آوردن اونجا، پول بهشون دادن و تبلیغات کردن، اینا رو برگردوندن که دوباره چند وقت دیگه به عنوان غیر متحدها اینا رو بیارن شلوغ شه، شلوغ شه همه اینا رو. درست تو شرایط که مردم ما زیر آوار هستن و عده زیادی کشته شدن، وضع مدیریت به قدری افتضاح که نماینده‌های آذربایجان گفتن آقا اصلا اینا مدیریت نکردن، مدیریت بحران. یکیشون نماینده های مجلس گفته در، اجازه بدین براتون بخونم، در ورزقان همونجا که زلزله شش و مرکزش بوده، گفته آقا فرماندار اصلا تا شب نبوده، معلوم نبوده کجا بوده، ادارات تعطیل بوده، این مردم بودن که از زیر خربارها آوار فریاد و گریه بود، مردم دیگه ریختن و با بیل و کلن. حالا ببینید وقتی که کار غیر حرفه‌ایه، خب کلنگو میزنه شطرق تو مغزه یه نفر که اون زیره میکشتش، چون نمیدونه این زیر خاکا کیه، صدای ناله میشنون. این کارا علمی نیست. آقای عکاشه، یه متخصص درجه اول زلزله شناسی در ایران که بسیاری از کشورهای جهان قبولش دارن، این مردم گفته این گسلایی که وجود داره، من بارها و بارها گفتم این گسل از منطقه آذربایجان میاد، بعد میره به البرز، بعد میره به طرف خراسان، گفته این، من بارها گفتم این زلزله ها و این حرکت این گسل ها نشون میده که ممکنه به زودی در تهران این اتفاق بیفته و گفته من پیش بینی کردم که اگر در تهران این فاجعه اتفاق بیفته، حداقل 2 میلیون، گوش کنید، 2 میلیون حداقل کشته میشن، متجاوز از 2.5 تا 3 میلیون نفرم زخمی میشن. ولی همین رو نگم، کی گوشش بدهکاره؟ برای اینا فرق میکنه. رئیس جمهور بلند شده یه هواپیما آورده، تمام دوستان نزدیک آقای بقایی، آقای نمیدونم وزیر علوم، وزیر چندین وزیر و معاون و آقای مشایی و همراه با حاج خانوما و چند نفر از این دوستان خودش، هواپیما رو پر کردن رفتن عربستان.
حالا یه دعوتی اونا کردن، نوشتن دو روز زودتر رفتن. احمدی نژاد گفته که من دو روز زودتر میرم برای به مدیریت از طرف مردم ایران نایب و زیاره میشم. تو رو به خدا گوش کن، مردم زیر خروارها خاکن، آقا نایب و زیاره مردم میشه در عربستان، بره زیارت زودتر. نتیجه این شده آمده تو فرودگاه جده، هیچ کس نیومده ملاقاتش، نیومده استقبالش. توهین دیگه بیشتر از این میخواد؟ خودشون نوشتن، من نمیگم، همینا خودشون نوشتن، هیچ کس نیومده رئیس جمهوری مملکت، حالا قلابی، حالا کار ندیم قلابی، ولی خب الان هست، کسی نیومده همینا دیگه. و آقا رفته اونجا، بعد شروع کردن دروغگویی رو. روزنامه ایران شروع کرده که زمانی که آقای احمدی نژاد رفت در مسجد نمیدونم پیامبر، این اهالی کشورهای مختلف، الجزایری، مصری، تونسی، ریختن شروع کردن با شعار الله اکبر آقا به عربی که آقا تو تو قلب ماها هستی و فلان و فلان، از آقای احمدی نژاد استقبال کردن. یادتونه احمدی نژاد دفعه اول رفت به عربستان چه دروغایی گفت؟ میخونم براتون حالا، اینا روزنامه های ایران نوشته. گفته که بنابرای نوشته خبرگزاری فارس، احمدی نژاد قبل از ترک تهران در سخنانی گفته سفر من با دعوت رسمی و در وهله اول به مکه مکرمه برای زیارت بیت الحرام انجام خواهد گرفت و من، گوش کن، از طرف تمام مردم ایران نایب و زیاره هستم. هدف بعدی نیز شرکت در اجلاس فوق‌العاده سران سازمان همکاری‌های اسلامی است. نمیگه در مورد سوریه. اینا میدونی که بحرین، عربستان سعودی، قطر، امارات متحده عربی، عمان، تونس، الجزایر، مصر، همه کشورهای عربی الان در جبهه عربستان بر علیه سوریه، به جز عراق و ایران. ایران که عرب نیست، حتی ترکیه. فقط ایران و عراق هست که میگن آقا شرایط اگر در منطقه عوض بشه به ضرر صلح در منطقه است. حالا اینا یه کنفرانس گذاشتن راجع به سوریه، احمدی نژاد با اونش رفته اونجا. بقیه رو گوش کن. او افسود شرایط امروز شرایط حساسی است و تحولات گسترده در جهان در حال وقوع است. اینا رو احمدی نژاد گفته. جریانات مختلف و گوناگونی در این مرحله فعالیت میکنند و شرایط سخت و پیچیده است و دشمنان با تمام قدرت و توان مشغول فعالیت هستند و بخش قابل توجهی از انرژی دولت‌ها و گروه‌های اسلامی صرف حرف و برخورد با یکدیگر. حالا از این حرفا زد. خیال میکنی چه اتفاقی میفته عمیانان گرامی؟ حالا احمدی نژاد بر میگرده. آخه اینایی که در تهران نشستن، یادتونه اون خانوم رجبی، فاطمه رجبی، زن اون آقای الهام، اومد معجزه هزاره سوم رو نوشت و نوشت این احمدی نژاد معجزه هزاره سوم، هیچ کس نمیفهمه این کیه. اینا رو نوشت تو اون موقعی بود که خوشخوشان احمدی نژاد بود و این دوره بریا همچی که احمدی نژاد شروع کرد لگد پرانی، چون دیگه واقعا احمدی نژادم با همه این که مثل سیب زمینی میمونه، بالاخره گفت آقا ما رئیس جمهوریم نیگه، دور از جون هرچی رئیس جمهور در دنیا. آقا من که شاگرد قوچی نیستم، این مقام معظم روزخان بزرگ هی صداش میکرد میگفت مردک من به تو این حرف زدم، میخوای گوشتو بگیرم؟ خب هرچی آدم من بیرگ باشه، بالاخره میگه آقا این یارو روزخانه هم سواد، احمدی نژاد میگه من استاد دانشگاه بودم که سوادش از اون روزخانه بیشتره، میگه آقا ببین این چی کار میکنه با ما. ولی او غافل بود که کسی که قدرت همیشگیو داره بازی دست اونه، نه دست این دوره وریا با آدمایی مثل احمدی نژاد که میرن. و دیدی ورق برگشت، نزدیکترین دوستاش فوشش کرد، شروع کردن فحاشی به احمدی نژاد.
و حالا کار به اونجا رسیده که دو تا از اون جوانیای درجه یک، یعنی منوچهر و متکی که اون موقع سفیر اینا بود در ترکیه، به جرم دخالت‌های ناروا و عنصر نامطلوب از ترکیه بیرونش کردن، چون چندین ایرانی رو در ترکیه زد تو سرشون رو بیهوششون کرد، انداخت پشت اتومبیل. و اون موقع آقای اکبر گنجی هم البته وابسته نمیدونم چی بود در ترکیه، اینا رو فرستادن ایران. آقای گنجی راجع به این موضوع حرفی نمیزنه، نمیدونم چرا اینا رو فرستادن ایران. و ترکیه یواش یواش متوجه شد گند کار دیگه در میاد و به اونا گفتن آقای عنصر نامطلوب، بیرونش کردن. اومد دیدن رژیم جمهوری اسلامی، دید آقا عجب موجود خوبیه این، کسی که مردمو میدوزه میپرسه ایران و میکشنش، خب میره در وزارت خارجه میخوره دیگه، کردنش وزیر خارجه. حالا همه این جانی به اتفاق جانی درجه یک مصطفی پور محمدی، اونی که قتلای سال 67 و جزء اون جانیا بود، نامه نوشتن به جناب آقای رئیس روزخانها که آقا بیاین، این احمدی نژاد نشون داده که یه آدم بی ارزه است. البته با این لحن ننوشته، من دارم خلاصه‌شو میگم، ترجمه میکنم براتون. آقا ایشونو بذارید کنار، اجازه بدید در این وضعیت بحرانی یک شورا مرکب از رئیس قوه قضاییه، شخصیت‌ها رو ببینید، رئیس قوه مقننه یعنی طویل مجلس، و بسیاری از کارشناسان مملکت بیان مملکت رو از این فاجعه نجات بده. یکی نیست از اینا بپرسه این فاجعه رو کی به وجود آورده؟ احمدی نژاد یا خود همین مقام معظم رهبری، رئیس روزخانه؟ کی مملکت رو به اینجا کشیده؟ ولی همینانی گرامی، یه موضوع هم خواستم خودمونی بگم. من آخر هفته فرصتی پیدا کردم، رفتم سن حوزه، رفتم برای دیدار دوست بسیار قدیمی و عزیز خودم ستار دلدار. هم ستار رو بعد از مدت ها دیدم، هم یه گفتگوی تلویزیونی کردیم، جالب بود برای اینکه با هم نشستیم به عنوان دو تا همکار قدیمی راجع به گذشته صحبت کردیم، چند تا عکس هم نشوند. بعد تلفن ها رو باز کرد، شما میبینید من هیچ وقت تلفن باز نمیکنم، چون معتقدم شما تلفن که باز میکنید، نه این در مورد خودم میگم، در مورد هیچ کسی دیگه نمیگم، منظوری هم ندارم. اون بحثی که من 50 دقیقه همش برنامه دارم، من اگه بخوام اختصاص بدم یه مقدارشو به تلفن، نه تنها بحثی نمیتونم راجع به مسائل روز بکنم، بلکه اصلا بحث منحرف میشه، آدما میان راجع به آدمای دیگه که اصلا مربوط به برنامه من اونجا هم طور شد حرف میزنم، من بعد از کسی دفاع کنم یا بعد بگم آقا به من مربوط نیست از این بازی ها. ولی فوق‌العاده بود، مردم اومدن رو خط نظرشون گفتن، بنده هم حرفامو زدن. یه فرصتی پیدا شد پیش ستار که بودم، یه فرصت کوتاهی پیدا شد، بعضی از این تلویزیون‌ها رو نگاه کردم، از جمله یه تلویزیونی دیدم، یه خانومی نشسته و مردم زنگ میزنن، به خصوص از اروپا و آمریکا، از ایران هم چند نفر زنگ میزنن، و این خانوم برای اینا دعا میکنه. مثلا میگن ما سردردهای مزمن داریم اینا، یا بیمار یا سرطان گرفتیم، یا میدونید آدم وقتی در این شرایط هست هر چیزی رو هم که بدون دروغه مثل غریقی میمونه که حتی به یه چوبم یه تخت پارم دست میزنه. و کسانی که نجات غریق هستن میدونن که به اینا میگن شما وقتی که یه نفر در حال غرق شدنه سعی کنید که یه جوری نجاتش بدید که او شما رو نگیره، چون ترس از نابودی و ترس از مرگ سبب میشه اون کسی که در حال غرقه حتی نجات غریق رو طوری بگیره که اونم با خودش بکشه اون پایین. حالا این شرایط ماست. اما همینانی گرامی، ما 32 سال از بختک جمهوری اسلامی فرار کردیم و اومدیم بیرون. ما هنوز میگیم آقا اینایی که این روشنفکرهایی که آمدن خمینی رو در کره ماه دیدن، که به درستی هم میگن، و مرتب مسخره میکنیم و میخندیم. اما درست 15 سال 20 سال بعد از این واقعه یه آدمی میاد به اسم آقای حقا، میشینه از
یکی از این شهرهای من اون موقع آلمان بودم، از یکی از این ایالتهای آمریکا یه خانومی زنگ زد به آقای حقا، اون موقع برو برو آقای حقا بود که میخواست 50 تا هواپیما رو برداره بره و برن یک پارتی بگیرن توی تهران، تو به اصطلاح میدان شهیاد، میدان به قول اینا آزادی. بح چه آزادی هم آمد. حالا بره اونجا، حالا ما هیچ کدوم که نپرسیدیم آقا تو چجوری 50 تا هواپیما رو میخوای ببری؟ آقا همطور کشورها که عبور میکنه، حتی یه خلبان ما نیومد رو خط بگه آقایون این داره مزخرف میگه، چون حتی یه هواپیمای دو موتوره هم میخواد از این کشور عبور کنه باید قبلا اجازه بگیر از خاک، از آسمان یک کشور عبور. هیچ کس نگفت. میلیون ها ایرانی در ایران و میلیون ها ایرانی در این ور تعجب آوره، چون اونا که در داخل میهن ما هستن درست مثل غریقی میمونن که دست به هر تخت پاره میزنن برای نجات از دست این روزخان ها و جانی ها. اما این ور قضیه، یه نفر از یادم میاد از نوادا، نمیدونم از کجا تلفن کرده بود، میگفت آقای حقا برای مادر من دعا کنید. و این آقای حقا هم چشو گوش رو هم شروع کرد دعا کردن. بعد ادعاهای عجیب غریب، گفت من در یکی از جزایر روسی بودم، در نمیدونم نزدیک ژاپن، میدونی که چند تا از این جزایر ژاپنی رو روسا گرفتن، آقای یلسین میخواست بیاد از اونجا بره فلان، من رفتم با آقای یلسین گفتم آقا با آقای یلسین بگی مواظب از این دروغا. من نمیخوام برم تو این بحث، ولی خیلی ها باور کردم، برای من حیرت آور بود. بعد از 20 سال 25 سال از این بختک جمهوری اسلامی باز ما بیان ریش اونو بدیم دست یه آدمی که نشسته چشاش اینجوری میکنه دعا میخونه برای رفتن به مملکت ما به جای مبارزه، و گفت من فلان روز میرم ایران، بعد گفت فلان، هی هم باشد گفت. میلیون ها ایرانی نشستن پای تلویزیون که ببینن این آقا حرکت کرده، بعد اومد گفت امکانات اجازه نمیده. میدونی یعنی چی؟ یعنی به ریش یه ملتی خندیدن. هیچ کس به این آقا نگفت چی، حتی یک نفر بر علیه این اعلام چیزم نکرد که این آقا رو بکش سوش بکنه به قول شما، که آقا تو مسخره کردی مردم. بازم میبینم میاد اخیر. حالا داشتم میگم که یه خانم نشسته چشاشو میبنده و خب از کجا زنگ میزنی، مشکلتون چیه؟ من دو جور دعا دارم، دعای 3 ساعته، دعای 20. آقایون همیهنان گرامی، خانوما، تو رو به خدا ول کنیم این کارا رو، با دعا کار ما درست نمیشه، با دعا بیماری حل نمیشه، با دعا این بختک برداشته نمیشه، این بختک با مبارزه میره کنار. همینا که دارن الان تو تنور جنگ، ببینید تو اسرائیل مردم ریختن تو خیابونا همین یک شنبه، تظاهرات بزرگ، گفتن آقای نتانیاهو و آقای اهود باراک دارن مملکت رو به خطر جنگ آلوده میکنن، و اینا دارن کاری میکنن که اسرائیل به زودی وارد جنگ بشه، چون تب جنگ در اسرائیل بالا گرفته. آقای باراک، اهود باراک و آقای نتانیاهو احتیاج دارن به یک همچین شرایطی که انتخابات بعدی رو هم ببرن، چون آقای باراک از حزب کارگر اومده بیرون، از نظر فکری بسیار نزدیک شده با آقای نتانیاهو. اما آقای اولمرت و بسیاری از ژنرال‌های درجه یک که اسرائیل میگن جنگ با ایران اگرم موفقیت آمیز باشه بسیار گران تمام میشه برای اسرائیل. خب ما چی این وقت؟ هیچ. جمهوری اسلامی عروسیشه اگر یه همچین جنگی پیش بیاد. الان داره شرایط جنگی ایجاد میکنه. چرا نفتشو نمیخرن؟ چرا بسیاری از بانکاشو بلوکه کردن، مصادره کردن و جلوی فعالیتاشو گرفتن؟ چند ماه آینده ایران به وضع فلاکتبار خواهد افتاد. هیچ امکانی برای واردات وجود نداره چون پول نداره. خب اینا منتظر یه جنگ هم. درست همون حالتی که آقای باراک
و آقای نتانیاهو بهش احتیاج دارن. ولی ما چیکار کردیم اینجا؟ هیچ. عده زیادی از ایرانیا با من صحبت میکنن، حالا عده زیاد نه البته، به خصوص این بر در آمریکا، در آمریکا و کانادا، اروپا کمتر. هی میگن آقا اگر جنگ نشه اینا نمیرن که. خانوما آقایون جنگ بشه اینا اصلا نمیرن، اینو باور کنید، اصلا نمیرن. حالا اومدیم رفتن، خب این بر قضیه ما چیکار کردیم؟ برای اتحاد بین نیروها چیکار کردیم؟ آیا یک شرایط ایجاد کردیم که اگر فردا جمهوری اسلامی رفت، میلیون ها ایرانی با این ظلمی که اینا کردن در آذربایجان، در کردستان، در خوزستان، در نمیدونم ترکمن صحرا یا در بلوچستان، همه اینا ریختن بهش، مملکت ما تکه پاره شد، کی میخواد اینا رو جمع کنه؟ کی میخواد اون مملکت؟ الان باز این جانی ها هستن، فردا عربستان، این کشورهای اطراف ما مثل افغانستان، تمام این سلفی ها، تمام این طالبان، تمام این القاعده میریزن تو ایران برای انتقام از مردم ما. روزی 500 نفر میرن. و این دلیل این نمیشه که بگم جمهوری اسلامی بمونه، نه، این دلیل این میشه که من بگم آقا بس کنید، مصدق و شاه و اینا رو همه رو بذارید کنار، برین رو اتحاد، برای اینکه فردا دیره، فردا دیره. ما در یک شرایط استثنایی هستیم، مملکت ما در خطر سقوطه، این دولت خواهان جنگه، همونطور که خمینی گفت جنگ برای ما نعمتی بود، برای اینا نعمت، از خدا میخوان جنگ بشه. چی میشه برای اینا؟ صداره میزنن، خب بزنن، مردم کشته میشه، خب بشه. 1 میلیون نفر در اون جنگ کثافتی که اینا راه انداختن، اینا سببش شدن. حالا خودمون که میتونیم بگیم حداقل 5 سالشو اینا بودن، چه شد؟ 1 میلیون نفر کشته و مجروح، 1000 میلیارد دلار خسارت، بسیاری از سرزمین ما نابود شد، از صفحه جغرافیایی محو شد. چی شد؟ آخوندا محکمتر نشست، بعدم گفتن جنگو بردیم. رئیسشون جام زر خورد، گفتن ما جنگو بردیم. الان میگن، میگن ما بردیم جنگو. آخوند برای هر موضوعی میتونه آیه صادر کنه، روایات. الان تو این شرایط زلزله پیش اومده، من قول بهتون میدم اگه بنویسن تعداد 10,000 نفر کشته شدن، میگن این تقصیر مردم نامسلمانه، اینا روزخاری کردن، اینا به اهل بیت بی‌اعتنایی کردن. آخونداشو میگن اینه انتقام خداوند. میتونی من شما بگی عدم مدیریت، بی ارزگی، بی شخصیتی، بی پرنسیبی، جنایت، همه اینا رو میذارن پای مردم، نه پای خودشون که سابقه داریم از اینا. همیهنانی گرامی، ما این جانورها رو میشناسیم. 32 سال تو مملکت ما رو به فاجعه ترین زمانمون رسوندن. هیچی، ببینیم متجاوز از 750 میلیارد در عرض 10 سال گذشته اینا درآمد نفت. بابا خودشون میگن، برید بخونید، تابناک، نمیدونم سایت های دیگه شون. این ملت الان باید ثروتمندترین ملت های دنیا بود اگه مدیریتی وجود داشت. ببینید چه خبره. یه گزارش براتون دارم. حالا داشتم احمدی نژاد میگفتم، اون دفعه رفت اینقدر دروغ و دغل گفت، حالا اینا رو ادعا کرده که بله من رفتم اونجا، تا یادم باشه اون یکی هم بگم رفتم اونجا ابراز احساسات کردن اینا، بعد گفته که آقای احمدی نژاد اینا گفتن که بله، از جمله در اون زمان وقتی که رفت احمدی نژاد به عربستان، یکی از اون وزراش به اسم آقای محمد زاهدی وزیر علوم کابینه نهم که بعدها خود را
نابغه ریاضی خواند و ادعا کرد که در روز 21 ساعت کار میکند، به سایت خدمت گفته بود برای حرکت دست جمعی سران کشورهای اسلامی به مسجد الاحرام یا الحرام نوشته، من نمیدونم، یک اتوبوس تشریفاتی در نظر گرفته شده بود. احمدی نژاد که وارد اتوبوس شد، از آنجا که ورودش با تأخیر طبق معمول همراه بود، اکثر صندلی‌ها اشغال شده بود تو اتوبوس و تنها صندلی‌های انتهایی خالی مانده بود. اما به محض ورود احمدی نژاد، ملک عبدالله پادشاه عربستان که خود را بر روی دو صندلی نشانده بود، اینطوری نشسته بود، دو صندلی رو گرفته بود، بله، بلند شد از جاش، یعنی شاه عربستان برای آقای دکتر جا گرفته بود. چرا؟ چون ملک عبدالله به دلیل فشارهای وارده در کشورش و کشورهای دیگه برای که برای سرنگونیش برنامه می‌ریختن، به احمدی نژاد و حضور او در کنار خود احتیاج داشت و به صراحت هم میگوید همراهی شما با من فشارهای وارده را بر من کاهش می‌دهد و می‌تواند هشداری برای غرب باشد. به همین دلیل در طول مراسم طواف در مسجد الحرام، ملک عبدالله دستان احمدی نژاد را رها نمی‌کرد و اگر به دلیل فشار سران بین آنها اندکی فاصله می‌افتاد، او خود را با آقای دکتر می‌رساند. یعنی ملک عبدالله می‌گشت ببینه آقای دکتر که یه خود جسدش هم کوچیکه، می‌رفت می‌گشت پیداش میکنم، گوه آی دکتر دستتو بده به من، بعد میرسون و از او درخواست میکرد حتما همراه او باشد و دست او را ول نکنم. احمدی نژاد خود نیز در این باره گفته بود شاه عربستان اصرار داشت من شانه به شانه او راه بروم. اینها خیلی مهم است، یعنی در طوافی که انجام میدادیم من عقب افتادم، چون بعضی ها میخواستن بروند و دنبال ایشان یعنی شاه عربستان باشند و تصویرشان در تلویزیون پخش شود، اما طوری دیگری شد. ما به ایشان رسیدیم و به اتفاق هم داخل بیت کعبه شدیم. احمدی نژاد افسوده بود میخواهم بگویم که واقعا افتخار کنید، یعنی به اینا، یعنی به رئیس جمهور افتخار کنید دیگه. یه همچی آدمی رفته پادشاه عربستان دستشو گرفته گفته احمدی کجایی؟ بابا اگه تو کنار من نباشی غرب توطئه میکنه بر علیه من، تو بیا تا مردم هوای کار خودشونو بدونن، هم تو عربستان هم تو دنیا. بله، اما تو خلاصه میگه میخواهم بگویم که واقعا افتخار کنید. وقتی میخواستم بروم فقط به خدا توکل کردم و گفتم ما را از این جلسه رو سفید خدا بیرون بیار. این خدا فقط زبون احمدی نژاد میفهمه، من نمیدونم چرا مردم نمیفهمن زبون احمدی نژاد، چون حرفا که میزنه به قدری پرت و پلا میگه، نه زبون اونو، زبون خیلی ها دیگرم، اما این خدا من نمیتونم چه زبون اینا رو میفهمه، زبون ما رو نمیفهمه. من هی میگم خدا، نه من، میلیون ها ایرانی از دست اینا بیچاره شده، هی میگم خدا اینا رو وردار از صفحه روزگار، خدا نمیفهمه حرفا اونو. ولی احمدی نژاد میگه ای خدا من روسفید باشم پادشاه عربستان دست منو بگیره، فوری خداوند متعال یک اشعه میفرسته دست این پادشاه عربستان سعودی میره بالا، دست احمدی نژاد میگیره. خیلی عجیب. بله، توکل کردم و گفتم ما را از این جلسه روسفید بیرون بیار. ما برای جلسه افتتاحیه به آنجا رفته بودیم، همه در یک سالن بیرون جلسه نشسته بودیم و بعد اعلام شد که به داخل جلسه برویم. بعضی ها بلند شدن، یعنی سران کشورها بلند شدن و سریع سر جایشان رفتن، بعد ناخودآگاه رفتن نشستن تو جلسه. احمدی نژاد بلند نشد. بعد ناخودآگاه ما که بلند شدیم، پادشاه عربستان هم بلند شد و اصلا مثل این که برنامه ریزی شده بود. اینها واقعا عنایات الهی بود که جلسه افتتاحی اینطوری تلقی شود که من و پادشاه عربستان سعودی داریم متفقا جلسه رو افتتاح میکنیم. میبینی با هم وارد سالن شدیم، حالا تمام تلویزیون‌ها دارن نشان میدهن من و پادشاه عربستان سعودی، یعنی قیافه رو دیده بودی که اینطوری من مجبورم یه مقداری هم نشون بدم، این پادشاه عربستان سعودیه
اینم احمدی نژاد قدام اینطوریه دیگه. ببینی با وجود این پادشاه عربستان برای اینکه با احمدی نژاد صحبت کنه هی سرش رو بعد می آورد اینطوری پایین. اینا همه عنایات خداوندیه. قد اینو کوچیک گرفته که پادشاه عربستان سعودی در برابر احمدی نژاد تعظیم کنه. اینا عنایات الهی همین الان گیره. چرا شما متوجه نیستید؟ بله. و با هم وارد سالن شد. حالا تمام تلویزیون دارن نشان میدن. به افتخار ما همه سالن دارن دست میزنن. ما واقعا احساس کردیم که یک نیروی دیگری ما را داره حرکت میده. ورزشکارا میان، هالتر میزنن. اون میگه آقا ابوالفضل اینو برد بالا. من که آدمی نیستم. میره کشتی میگیره. میگه آقا من نبودم. من دست این کشتیگیر روس گرفت. جلوی آخوندا که میرسن این حرفا رو میزنن. گرفتم آقا نمیدونم یه نیروی یارو روسه رو تپون رو خاک روی دوشک و خاک شد. آخه تو رو به خودم چی کار کردن؟ نه که خیال کنید اینا هم اعتقاد دارن این حرفا رو میزنن. یا اون آقای رضا زاده و اون یکی و اون یکی. اون دفعه اون آقای سوریان رفت این به اصطلاح مدال طلاش رو داد به احمدی نژاد. بعد دیدن آقا حرکت هیچ. بهش گفتم بعد بدی. با اون یکی گفتم بعد بدی به مقام معظم رهبری. این دفعه از ترسشون تا مدالای طلا رو بردن گفتن آقا ما به مادرام امیدیم. برای اینکه این آخوندا به اون مدالای طلا اونام بند کرده بودن. میدونید که اینا سر حدود نمیدونم 120 هزار دلار نمیدونم یا 12 هزار دلار نمیدونم قیمتش چنده. من قیمتو ارزش داره. حالا اون افتخار میرن اونجا اینا میگن بدیم به آقا. بعد نیست اینا رو هم برداشتن اینا تربیت کردن. به قول عبدالله موحد میگه این مثل کشت دیم میمونه. یکی دیگه هم یه حرف قشنگی میزد. میگفت سرزمین ما در اثر وجود عدم آزادی مثل برهوتی میمونه که هر چند وقت یه دفعه یه لاله تو سر میزنه. اما در کشورهای دموکرات لاله زاره. ما باید اینطوری بشیم. همین الان میگم شما هیچی رو حل نمیکنه. یه دروغگو شالاتان. ببین رفتی مسافرت عربستان چه سناریویی درست کردن، داستان درست کردن که ما رفتیم اونجا. یه دفعه هم رفت عراق همین دروغا رو گفت. گفت دو تا هواپیما رسید و نمیدونم اینطوری کرد و اینا میخواستن ما رو بگیرن. رفت روم گفت اینا میخواستن یه گاز بفرستن توی نمیدونم فلان. رفت هر جا که او رفت این احمدی نژاد یه دروغ و دغلی درست. اومد سازمان ملل گفت یه مرده وایساده بود تو پیاده راه تو اون سر و صدای نیویورک تو اون شلوغی اینام شیشهشون بالاست. چه جوری شد پدره به بچهش گفت این کیه؟ بچه گفت محمودی. آدم واقعا شما کمدی ترین فیلم هم برین اینقدر نمیخندید که هم مقام معظم رهبری این حرفا رو میزنه آدم خندهش میگیره. همین احمدی نژاد و بقیه رجال. من که اون نقدی حرف میزنه قش میکنم و خند میگه اینا که اومدن اینا لگنچن. این ناو هواپیما لگنچه هست. اینا در برابر ما. بعد دیدی جنگ چه. همین حرفا رو زدن به خمینی. خمینی آخر سر خیال میکرد که از اونجا چند روز دیگه میرسه به قدس و اسرائیل و اسرائیل همه اینا میرن. و دروغ و دغلا. دیدید که در مورد جنگ 33 روزه هم گفتن در لبنان. گفتن که آقای حسن سید حسن نصرالله گفته که همه دیدن که امام زمان و اهل بیت پشت ما هستن. سربازای اسرائیل همین چند وقت بود یکی از این جنرال سرداراشون گفت. گفت اسرائیلی‌ها سربازاشون و فرمانده‌هاشون گفتن که ما تیر می‌انداختیم، ما موشک می‌زدیم، می‌دیدیم آدما دارن میان ولی تیر از اینا رد می‌شد، اینا بازم می‌اومد. آخه ببینید چی میگن. یادتونه صدام حسین چند تا حضرت عباس گرفت؟ چند تا از این امام زمانا گرفته بود که دور سرشون حاله نور بود. معلوم شد چرا قوه این پایین گشتن این بالا شبا اینا اینجوری می‌کنن. ما با یه همچین شالاتانایی روبرویم. همین الان گرامی جنگ برای اینا نعمت هست. بنابراین ما یه مسئولیت هم در برابر مردم همون داریم. تا
تو اسرائیل مردم اومدن اعتراض کردن. خب ما هم باید آخه از این کارا بکنیم. جنگ اینا رو نمیبره، اینا رو تقویت میکنه. برای اینا مهم نیست. دولت آمریکا اعلام کرده شهروندان آمریکایی میتونن اگر دارو، یعنی ایرانیای مقیم آمریکا میخوان دارو بفرستن، لوازم اولیه بفرستن، اینا شامل تحریما نمیشه. این خبر خواستم بهتون بدم. حالا نمیدونم شما به اندازه کافی خبر راجع به این جریان زلزله شنیدید. من فقط نظراتی که این ور اون ور گفته شده میخوام بگم. اما یه تیکه رو این فرصت کوتاهی که من دارم براتون بگم. یه خانومی هست، اون هرچی درجه 3-4 به اسم خانوم سحر ریحانی، یه مطلبی خوندم از بهروز صمد بیگی، این مفسر فوق العاده خوبی در روزنت مقاله می‌نویسه، واسه من همیشه می‌خونم. نوشته آستان قدس رضوی، گوش کن، 1,500,000,000 تومان بودجه در اختیار بازیگری گمنام قرار داده تا فیلمی درباره امام هشتم شیعیان بسازد. قید متعارف این هست که این فیلم 700 دقیقه است و نمیشه در هیچ جا نشون داد، نه در تلویزیون نه در سینما. حالا این میگه اون که تموم شده این فیلم، بهشون پول دادن، حالا یه فیلم دیگه به این گفتن بساز راجع مثلا به اهل بیت. میگه که نمیتونستن اون فیلم رو اکران کنن، اما سفارش ساخت سریال دیگر رو به این بازیگر دادن و پیشرفته ترین امکانات موجود در ایران را در اختیارش قرار دادن. همه اینها تنها از آشنایی ساده سحر ریحانی با مصطفی واعظ طبسی، پسر کوچک آیت الله واعظ طبسی، تولیت آستان قدس رضوی شروع شده. این خانم ریحانی میگه من رفته بودم یه جایی، یه جایزه به من بدن برای اینکه در ریاضیات نمیدونم کنکور ریاضی قبول شده بودم. این آقا مصطفی اومد اینجا، حتما این خانم یه بهره‌ای داشته، چهره‌ای قشنگ‌تری داشت. حالا میگه این اومد گفت دختر تو چه آرزویی داری؟ گفتم پولدار بشم، معروف بشم. گفت خب بیا ما دستتو میگیریم. و همین راحتی بیا در آستان قدس رضوی استخدام بشو. من رفتم و به من گفت خب حالا میخوای چیکار کنی؟ چون من چند تا فیلم بازی کردم. گفتم قربون یه فیلم بسازم. گفت باشه. ما 500,000,000 تومان، 1,000,000,000 رو، 1,000,000,000، 500,000,000 تومان بودجه بدید. از کجا؟ آستان قدس رضوی. این آقا کیه؟ این آقا شوهر دختر آقای خامنه ای. آقای خامنه ای یه دونه پسر آقای واعظ طبسی رو دامادش کرده، یه دختر خودش هم عروس کرده. ببینید اینا تو هم دیگه چجوری با هوای همدیگر دارن. و این آقا نوشته، دلم میخواست فرصت داشتم این مطلب رو بهتون میگفتم، نوشته که میدونی که این ناصر طبسی کسی بود که گند کارش در اومد، پالیزبان اومد آبرو اینا رو برد که اینشون دزدی کرده، شرکت مکاسب رو درست کرده اینا. بعد یه مدتی در رفت، پسر همین آقای طبسی در رفت، رفت دبی، بعد دوباره برگشت، پرونده رو مخدومه کردن. آخه در حکومت آقا امام زمان و حکومت عدل علی در جمهوری اسلامی اینا رو که نمیگیرن. این بیچاره مثلا 100 میلیارد بلند کرده بود یا مثلا 1,000,000,000، اینا رو که نمیگیرن. حالا شما جرأت داری بری توی یه قنادی، توی یه دونه بقبالی 10 میلیون بدزدی، دستاتی که قطع میکنن چه ششات هم در بیارن. حکومت آقای امام زمانی دیگه. شما هی برو بگو ای خدا، ای ائمه اطهار، اونا نمیشتون. هزاران نفر در زندان‌های ما این آه و ناله‌ها رو خداوند، نه خداوند، نه اهل بیت که مال ایناست، نمی‌شنوند. اما اینا که اینجاشون رو مثل گاو برمی‌دارن داغ می‌کنن که ما شبا نماز می‌کنیم، تا میگن ای خدا، فوری از اون بالا 6 تا ملائکه می‌ریزه زمین. دلم می‌خواست این مطلب رو می‌خونم، ادامه میدم این مطلب رو شبای بعد بهتون براتون تعریف میکنم همین، چون خیلی جالبه این مطلب. سپاسگزارم که به برنامه من توجه کردید همین. تا برنامه فردا، خدا نگهدار، زنده باد آزادی.
پاینده ایران.